بسم الله الرحمن الرحیم. سوره قیامت شروع میشه. این سوره به نام قیامت یاد میکنه. چرا که الله قسم چیسته به این روز یاد کرده. خیلی مهم روز است. چرا مهم روز است؟ عجیب روز است. اونجا این کل پراگندگی جهان، این فرقه های متنوع، با این ناز و نعمت ها، با این افکار و مفکوره های متنوع، هر انسان، هر فرد عجیب آمال، آرزو، حرص، بگوی مطلب، مقصد داره. کلگی را الله جمع میکنه. اوقات کلگی حساب و کتاب شروع میشه. مهم نیست؟ بسیار مهم است. الله سرش قسم یاد کرده. این سورت هم مکیست. 31 سورت است در نزول خود که قبل سوره همزه و بعد سوره قارعه نازل شده. ارتباط این سورت قطع ما قبل، در ما قبل الله کسایی که اعراض از قرآن میکرد وارا زجر داد، تهدید کرد شانه. در اینجا الله تبارک و تعالی ترغیب میده که قرآن تبلیغ کو. پیغمبر علیه السلام میگه ور خطا نشو، من در دلت جمع میکنم، تو بعد از او به مردم بیان کرده برو. در ما قبل الله تبارک و تعالی تخویف اخروی را، یعنی در آخرتی تو را عذاب آمده نیست. در اینجا در مقابل کی؟ کسی که اعراض از قرآن میکنه. اینجا ادبی فرا گرفتنی قرآن بیان میکنه. قرآن خوب گوش بگی، بسیار با توجه کامل برش بشی، او خوب در مطلبش خود آشنا کو. اینجا قرآن برات میگه. خب موضوع مرکزی از هم فقط و فقط رد میکنه بالای کسانی که انکار میکنه که بعث بعد الموت کجاست. ما وجودی ما بندا و مفصلای مختلف داره، یا خود کلش ریزه ریزه خاکستر میگرده. چطوری پس ترکیب پیدا کنه انسان جور میشه؟ الله میگه وی امی ذره ذره وجودی تو پراگنده نبود؟ بعد از او به شکل نطفه ظهور نکرد؟ کل وجودی تو از هر اعضای تو در یک نطفه به طریق ذره ذره موجود بود. بلکه یک نطفه چه میلیون ها چی هست بگه مواد حیاتی داره. خب لیکن از او یک ماده حیاتیش الله تبارک و تعالی در ثمر میرسانه، دیگر ازای میکنه. تحقیقات جدید ساینسی سری نطفه انسانی چرا میکنن خبر داره؟ قرآن از نطفه خیلی یاد کرده. امروز طب جدید تلاش داره که نطفه انسانی را تحقیق کنه، تلاش کنه، موادش بکشه، چه قسم، یعنی خیلی زیاد در این مورد تلاش داره. قرآن به او متوجه میکنه انسان. تو اول هم همینطور اجزای پراگنده بودی، باز انکار میکنی. الله از اول پیدا کرده تا دوم پیدا کرده نمیتونه. اصلی مقصد نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع میکنیم به نام الله که بی اندازه مهربان نهایت رحم کننده است. لا اقسم بیوم القیامت بهتر سخن است. در این مورد پیشگم لا اقسم بمواقع النجوم، اونجا گپ زده بودم. لا حاجت الی القسم، ضرورت به قسم هم نیست، چرا که هر انسان پیش رویش دلایل زنده شدن بعد از مرگ به صدها و میلیون ها وجود داره. ضرورت به قسم هم نیست. خب لیکن برای از که طبیعت انسانی است که گپی را خب قبول میکنه که قسم دو یاد شوه. اقسم بیوم القیامه، قسم به روز قیامت میخورم که آمده نیست. پشتی سر بر ما میگه یک توجیه، این خوب توجیه، دوم خوب توجیه است. لا نه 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 اینطور مناسب نیست که قرآن تکذیب کنه مردم، نپذیره مردم. اقسم بیوم القیامت، قسم به روز قیامت، روزی که واقع میشه کل احوال و قیامت شاهدی گپ است که کسی اعراض از قرآن میکنه خامخا الله جزا برش میده. ولا اقسم بالنفس اللوامه، یک ترجمه بودم. لا نیست مناسب که مردم ها انکار میکنه که ای استخوانه را چطور الله پس جمع میکنه. اقسم بیوم القیامت، قسم یاد میکنم به روز قیامت. یکی قیامت میشه کل استخوانه را اونجا باز شما مشاهده میکنه که هر انسان استخوانهش از کجا پیدا میشه، ترکیب پیدا میکنه. در آن واحد امی انسان دنیوی جور میشی، پیش الله تبارک و تعالی رفته نیستی. ولا نیست مناسب که میگه ای بندای انگشتای ما را کی ترکیب بکنه. اقسم بالنفس اللوامه، قسم به مو نفسی که ملامت کننده است من میخورم که بله بندای مفاصل شما را الله پس ترکیب میده، برابر میکنه. اردو چیزا پشتی سر میگه. ایحسب الانسان، گمان میکنه انسان کافر گناهگار، الله نجمع، که ما جمع نمیکنیم عظامه، استخوانای از او را. بلا چرا نه، بالکل جمع میکنیم. قادرین، ما توانایی داریم. علا بالای گپ ان نسویه، که درست کنیم، برابر کنیم. بنانا سرای انگشتای از یاره.
یکی. یا است که برابر کنیم مثل سپلای شتر این انگشتایی که توسط از گرفتن حمله هر چیز میکرد مثل سپل شتر شوه که هیچ کار سرش نتانه. الله میتانه. نمی این چرا الله جور میکنه؟ امی قسم جور میکنه دمی دقیق نمیشی. بله الله تبارک و تعالی گاهی گاهی توجه انسان به او امور میکنه که بسیار آدم تعجب میکنه. بنان مفاصل است از انگشتا در آن واحد کمی مجردی میخوی چرا هر 5 انگشت یک دفعه حرکت میکنه. اراده یکی را میکنی، دو را میکنی، 3 را میکنی، حرکت که در ایسته. چرا؟ این اراده را این توفیق کی برات داده؟ این حرکاته. او این کم عمر نمیخوره 100 ساله آدم میشی. این سپرنگای الهی نمیده میشه. این نه ورکشاف طلب داره، نه گرس طلب داره، نه پیشی ورکشاف مستری میبریشه. چطور وظیفه را فعال ادا میکنه؟ الله که اینطور چیزا را جور کرده آیا تو را پس جور نمیکنه؟ استخوانا را پس ترکیب نمیده؟ بالکل میده. لا اقسم بالنفس اللوامه. 3 قسم نفس براتون پیشم گفته بودم. یکی نفس اماره بسو است، در پاره 13 تیر میشه. نفس اماره بسو نمسته که مسلسل تو را به نعوذ بالله گپای غلط نادرست امر کرده رایسته. یکی نفس لوام است، یک دفعه خطا از پیشت صورت بگیره ناگهان دستی همی وجدان تو را ملامت میکنه که وای وای الله چه احسان کرده و تو گناه کردی. دستی رجوع به سوی الله میکنی، آلی دیگه توبه میکشی. این نفس لوامه می از عام مسلمانا مؤمنا امین نفس است. یکی نفس مطمئنه است که پشتی سر بخیر میبره. ما مطمئنه نفس در سرحد رسیده که قدمش، گفتارش، خوابش، حرکتش از چوکات دین بیرون نیست. او عینا او حدیث پیغمبر که میگه هیچ چیزی نیست که برای ما تقرب حاصل میکنه توسط اعمال از فرایض کده. فرایض است که توسط ازو خیلی بنده برای من نزدیک میشه، لیکن توسط نفل بنده در حالتی میرسه که من گوشش جور میشم، یکی قطمه میشنوه، دستش میشم که عمله میکنه، چشمشم که میبینه. این مراد نیست که الله نعوذ بالله وجودی تو جور میشه، اعضای تو جور میشه. چرا الله لیس کمثله شیء است. نه، تو در سرحد مطمئن میشی، تسلیم به الله میشی که ادنا حرکت خواب و بیدارید خلاف دستور الله نیست. این نفس مطمئن است. اگر نفس لوامه نداشتی در بدر هستی. نفس لوامه حالی کی را میگه که بیگا کنی، خصوصا در وقت خواب میروی، هم یک دفعه در ذهنت میاد امروز تیر شد، یک روز از عمر ما کاسته شد. الله خو مرا برای یک مسئولیت پیدا کرده بود، چی کارا را انجام داده؟ شمار میکنی وای نماز جماعتم ترک شد، وای فلانه وقت نماز از وقتی اولش این پسان خواندم. آلی کرد پیتله میگی که الله مرا نگیری، ثبات توفیق بده که میره تدارکی شبا کنم، تلافی شبا کنم در هر معامله. ایره نفس لوامه میگه. اگر نفس لوامه را آدم نداشت بازه ایج از چیزی آگانه، شو سرش سبا میشه و روز سرش بگوی بیگا. فقط کدام چیزا میشناسه؟ خوردن، نوشیدن، بگوی خواب کردن، مصروف شدن. بس این آدم باز دیگه الله رحم بکنه. بل یرید الانسان لیفجر امامه. بلکه انسان بل یرید الانسان، بلکه اراده داره انسان لیفجر امامه، یکی بی حیایی کنه، انکار کنه. امامه آن چیزی که در پیش روی خود داره در مستقبل واقع میشه، یک مانا از حالت پیش روی خود انکار میکنه. بل یرید الانسان، بجای از که انسان در قدرت الله تبارک و تعالی تفکر بکنه، اقرار بکنه که بله الله بالکل توانایی داره که ما را زنده کنه، بلکه انسان گناهگار اراده داره لیفجره که بی حیایی و معصیت بکنه. امامه پیش پروردگار جل جلاله، یعنی الله میبینش لیکن بازم معصیت میکنه. یک یا امامه پیش روی خودش که میبینه قدرت الله را در وجود خود مشاهده میکنه، بازم معصیت و خلاف ورزی از الله میکنه. یسأل ایان یوم القیامه، سوال میکنه، پرسان میکنه که است روز قیامت. الله میگه چی سوال داری؟ چه آمادگی برش گرفته ای؟ میفهمی که کدام روز است؟ اون روز خوی تو روزی است که موقع توبه هم برات میاثر نمیشه، همه چیز از دست رفتگی میباشه تا که از پیش آمادگی نگرفته باشی. فاذا برق البصر، در آن وقتی که خیره شوه یا در آن وقتی که به گردش در بیایه البصر نظر، یک دفعه که آدم مضطرب و پریشان شوه باز چشمه آدم در کاسه سر دور میخوره که خیلی وحشت زده شوی.
و خسف القمر و تیره و بینور بگرد القمر و محتاب و جمع الشمس جمع کرده شوا آفتاب القمر و محتاب اردویش یک جای شوا نور مور از بین بره. یقول الانسان میگوید انسان یومئذ در روز این المفر کجاست جای گریز؟ چرا حالات هیبتناک شده؟ روشنی موشنی از بین رفته، یک دم تاریک شده. آفتاب و مهتاب با هم این سیاره های بزرگ که در مدار خود چکر میزدن حالی یک جای شده، حالی حالت دیگرگون شده. این نشانه هاسته. اونجا انسان است که راه فرار در پیش میگیره، صدا میکنه کجاست جای گریز؟ کلا نه جای گریز جای وجود نداره، لا وزر هیچ پناهگاهی وجود نداره که تو فرار بکنی. الی ربک بسوی پروردگارت یومئذ در روز المستقر و قرارگاه. امروز پیش الله رفته نیستیم، همون ذاتی که تو را پیدا کرده بود. ینبأ الانسان خبر داده میشه به هر فرد انسان یومئذ در روز بما به او اعمالی که قدم پیش تیر کرده از مرگ خود و اخره پشت سر مرگ خود کارای خوب یا بد گذاشته بود. یا بما قدمه خبر داده میشه به او اعمال که خوب بود که ای برش پیشی میکنه و اخره و گناه ها کارای بد که حالی خود پس کشی میکنه که از من نباشه. همونطور بل الانسان علی نفسی، بلکه انسان بالای نفس خود. چرا؟ به خاطری که در اونجا الله انکشاف ضروری را پیدا میکنه در وجود انسان. بصیرتون بالای نفس خود بالکل بیناست، خبردار میشه بالکل. ولو القا معاذیره، اگرچه پیش میکنه عذرها را بنا به اقتضای طبیعت انسانی، انسان همونطور است عذرها را پیش میکنه. حالی هم ما شما که یک گناه را کرده باشیم رقم بهانه برای خود طلب میکنیم. اونجا چون که قیامت نیست، میدانای مختلف است، چیست؟ مراحل مختلف است. در یک مرحله شروع به بهانه جویی و عذرخواهی میکنه. الله برات میگه یا قطعمی میلگه لا تحرک، قطعی که بلگانیم لا تحرک بر انسان گفته میشه لا تحرک بهی، تو حرکت نکو شور ندی بهی چیستا گفتاریت لسانک زبانی تو را لتعجل بهی که تو تعجیل بکنی با یاد کردن کارایت. ان علینا جمعه، یقینا بالای ما جمع کردنی از بوده، اعمالت ما جمع کردیم و قرآن و خواندن هم به زبانی تو میکنیم. بلکه اعضای تو گویا میشه و کلی کاروائی تو را بیان میکنه. فاذا قرأنا، وقتی که ما بخوانیم چیستا بالای اعضایت فتبع قرآن، تو تایید کو که بله خواندن از او را باز دیگه بگو که شده یا نشده. ثم ان علینا بیانه، باز بالای ما وضاحتی از اوسته که عملت پسندیده است یا بد، کدام طرف روان میشی. کلا نیست مناسب که تو کلی عمر همی تیر کردی در محبت دنیا، یک روز غم آخرتی تا نکردی. اینجا برای ما میگه یک توجیه بود که کلی بحثا تعلق با آخرت داره و در آخرت وقتی که انسان عمل نامه را شروع میکنه به مقتضای طبیعت انسانی خود که حال یک چند عذر پیشی کنه به الله میگه لا تحرک بهی، سریع گپا سریع عذرا زبانی تیز نکو، ما کلی کاروائی تا جمع کردیم، آلی برد میخوانیم، اعضای خودت میخوانه، آلی دیگه تابع نمی شو، آلی گپ از وقت عذر رفته. دوم توجیه و ای راجح تر است پیغمبر علیه السلام زمانی که جبرئیل امین می آمد قرآن می خواند، پیغمبر علیه السلام بسیار به مشقت زود زبان خود قطعی جبرئیل امین یک جای دور میداد و یک نوع مشقت بالای پیغمبر بود. الله ادب شنیدن قرآن برش نشان داد. ای پیغمبر علیه السلام زمانی که جبرئیل امین وحی میکنه یعنی قرآن میخونه، تو امروز زود جلد چی نکو قرآن نخوان، بلکه تو پشتی سر جبرئیل امین قرآن خوانده برو. اگر توی فکر میکنی تصور میکنی که از ما فوت نشوه کدام جمله و کلمه، نه این در ذمه ماسته. چرا ما ایره جمع میکنیم در سینه تو و بعد از او ایره میخوانیم در زبان تو و بعد از او تو را مامور میسازیم که عمل سریعی بکنی، دعوت بدی. چرا این گپا وقت از وقت تقدیر شده او سنجیده شده، از او خاطر تو تعجیل نکو. خود ضمنش درسا به ما است. لا تحرک بهی لسانک، شور ندی پیغمبر علیه السلام، نه جنبان بهی به قرآن کریم لسانک زبانی تد از هنگامی که جبرئیل امین تلاوت میکنه، لتعجل بهی که تو تعجیل کنی بیاد کردنی از او، که فکر میکنی چیزی از یادم نروه.
ان علینا جمعه، یقینا بالای ما جمع کردن قرآن است در سینه تو، یا است جمع کردن قرآن است در آینده هم. از او خاطر قرآن جمع شد و قرآن او خواندن از او به زبان تو سر ماست، ای که ما زبانی تا جاری می سازم توسط خواندن قرآن. فاذا قرأناه، وقتی که ما خواندیم یعنی به زبان فرشته برای تو، فتبع قرآنه، بعد از او پشت سر از او تو هم خواندن شروع بکو، تعجیل نکنی. این ادب قرآن کریم است. چرا؟ آیت یک مرتبه بشنو، چرا که مطلبش هم در ذهنت می آید او کلماتش هم، و بعد از او تو شروع بکو. الحمدلله قرآن امی اجازه داره به مجردی که به طفلای خورده چیستا قاری صاحب قرآن یک آیت میخونه، سعی میکنی که امی دستی قاری صاحب طفل چی میکنه؟ قطش امو آیت مکمل خوانده میتونه. چرا؟ الله در ذمه گرفته، ایره جمع میکنه در سینه پیغمبر و در سینه های بندگان خود، کسی که اراده میکنه. چند گپ بر ما گفت سری قرآن تعجیل نشوه، بر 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 نشوه، ولو که تراوی باشه و غیر تراوی. از امو خاطر بود که قرآن کریم پیغمبر میخوان. از ام سلمه رضی الله عنها سوال کرد که چه رقم قرآن میخوان؟ گفت بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین، وقفه میکرد. الرحمن الرحیم وقفه میکرد. مالک یوم الدین وقفه میکرد. همین قسم قاری صاحبای ما یک تعداد که نماز میده دیگه چی پی در پی میکنه، خصوصا کسی که ضروری میدانه خواندن فاتحه را پشت سر امام، دیگه موقع نمیده به مقتدی این کار نکنه. قاری صاحبا که تلاوت در خصوصا در نماز پیش شده، نماز جاری بود، آیت ها وقفه خوانده شوه که مقتدی موقع پیدا کنه در وقت سکته تو که چی شوه سوره فاتحه را خوانده بتانی. در غیر از این طور مسلسل نکو. چرا اینجا الله پیغمبر علیه السلام میگه که تعجیل نکو. در اینجا میگه تو تابعداری قرآن بکو. اینجا مراد از تابعداری به زبان پیغمبر قرآن خوانده میشه و بعد از تابعداری خواندن جبریل امین پیغمبر میکنه. ثم ان علینا بیانه، باز یقینا بالای ما بیانه و واضح ساختن عزیز. ذمه‌واریش الله میگه ما گرفتیم به زبان تو، بازی قرآن واضح میکنیم. از او خاطر پیغمبر بعد از او برآمد در دعوت. کلا نه نیست مناسب به این طور مردم که همچون روزای قیامت فراموش میکنه، در خواب غفلت میره و این طور قرآن که ایره یادآوری امی چی منظرهای هولناک برش میداد، او را هم به باد فراموشی گرفته. پشتی چی شده؟ بل تحبون العاجلته، بلکه شما دوست داری العاجلته، دنیایی یکی در پیش روسته. دنیا را عجله چی را میگه؟ کارهای دنیا مکمل به عجله است. کاری دین به عجله نیست، خیلی به فکر، خیلی به تمرین، خیلی به آرامی و اطمینان. و تذرون الاخره، شما میگذاری آخرت فراموش کرده، هیچ برش تیاری نمیگیری، هیچ برش آگاهی نمیکنی. چرا؟ تمامی روز کسی در دکان، کسی در مکتب، کسی در کورس، کسی در دفتر، کسی در دریوری قرآن مرانه گایا. خیرت است در ترجمه نامدی ولی بسیار بند استیم. ایتور بیکار شوی خو که پرسان نکو که از او کده خواب مهم کارت نباشه، او هم سرت باقی بمانه. میای حالی برد میگه وجوه یومئذ ناظرتون، رویا می باشد ای تو روز ناظرتون، خیلی تر و تازه، الی ربها، بسوی پروردگار خود، ناظرتون بیننده. به جنتیا کلی نعمت ها داده می باشه، دیگه باقی نمیمانه. یگانه چیزی که باقی میمانه دیداری کیست؟ الله تبارک و تعالی. مفسرین در اینجا بسیار دلایل پیش میکنه که دیدار الله حق است. بله در دنیا توانایی دیدارش انسان نداره، بنابر از اینکه قوت نداره، اونجا الله قوت میده. و وجوه یومئذ باصره، و رویها می باشد ای تو روز باصرتون ترش، تظن گمان میکنه یفعل کی واقع شود بها بالای ایمی تو رویا، فاقرتون بلای کمر شکن که ستون فقراتش هم ایده کنه، همون طور حالت می باشه. یعنی دو قسم مردم است، یک قسم مردم دیدار الله را نظاره میکنه خوش میشه، یک قسم اینطور کلا نه خوب نیسته کسی که دنیا را دوست داره غفلت از آخرت کرده. چرا؟ این قدر خدا مشغول نمایان میکنه بیکار نیستم. الله میگه اذا بلغت التراقیه، وقتی که نفس برسد، تراقیه به استخوانی که در سر سینه است، ترقود که برش میگه، در اونجا برسد توقی گردن به و قیل گفته شو من الله کی است؟ راقن دم کننده کسی است دست و پاچه میشه، خودگی و قارب، یکی یک طرف میدوه، دیگه طرف میده، الله نمیکنه. آیا
کسی هست که دم کنه الا یاسین شریف سرش بخونه الا 6 کلمه باز میگه. عوام چی میگه؟ 6 کلمه. 6 کلمه نیست، 1 کلمه است. خودت بگو. و ظن گمان کنه اینجا به معنای یقین است. یقین کنه انه الفراق، که اینمی وقت جدایی است. آلی از دنیا میرم تا آلی را دریور بودی، در دفتر بودی، دکاندار بودی، یک روز به ترجمه قرآن وقت ندادی. بیکار نیستم. چطور بیکار میشی آلی؟ تو خود توستی، اقارب تو بیکار است. دکان قلف است، دفتر نرفته، در کورس نرفته، موتر تستاد است، با صدها نفر از اقاربت در گردت بند است. والتفت الساق بالساق، و بپیچه پای بالای با پای، آلی دیگه اختیار نباشه. همینطور ساقت قطی ساق یک جای میشه. الی ربک یومئذ المساق، سوی پروردگار دیروز المساق رفتن است، روان شدن است. خیلی بدبخت است تو آدم. کدام آدم؟ فلا صدق، تصدیق نکرد، باور نکرد، عقیده ایمان نآورد، ولا صلا، نمازم نخواند، ولکن کذب، لیکن تکذیب کرد، دین تکذیب کرد یا به زبان ای را دروغ دانست، و تولا، روگردان شد به بدن خود، ثم ذهب الی اهلی، نصیحت که برش میشد که بیا ترجمه قرآن شروع است، برو ما مردمی بیکار نیستیم، برو شما فلان رقم مردم هستی، یک دفعه روی دور داد. ثم ذهب، بعد از او رفت الی اهلی، به اهل خود، خانه خود، یتمتع، همیطور بازوهای خود میکشید، ایتوری میکرد، تکبر میکرد، یا در موتر سوار شد جلو و تیز دور داد و غرق کرد. همیطور الله میگه اولا لک فاولا، وای بر تو هلاکت باشه به زندگی تو، فاولا هلاکت باشه در حال مرگ تو، ثم اولا باز هلاکت باشه در روز بعث تو، فاولا هلاکت باشه به روزی که در جهنم داخل میشی. این مراحل. چرا در دنیا آمدی و هیچ نه عقیده کردی، نه نماز خواندی، و نعوذ بالله تکبر کردی؟ کسی که نصیحت هم کرد که نماز بخوان، برو یک تو در جنت بری، بس است من کار ندارم جنت. همینطور میگه نمیگه؟ خصوصا که گپا تبادله در بین زن و شوهر شوه. وای که زن اگه به شوهر خود بگه نماز بخوان، غضب میشه که مردم زن میگیره، من ملا را آوردم هیچ شیش شاندم، مرا نمیمانه، هیچ چی رقم حال است. روز فرا میرسه که در گردت امی اهل و اقاربت است و هیچ از پیش دفاع کرده نمیتونه. لنگایت یکی به دیگه اینمیطور تو میشه، هیچ چیز برات باقی نمیمانه. قدرت او کشوفشت، او خیز زدنت، او قار شدنت، بس و کلش حالی در نظرت اینمیطور. در وقت جان کندن کلی امی حالت قدرت الله در پیش آدم پیش میشه. باز برات پیش میشه که ما چی کردیم در عمر خود، در دنیای خود. الله چی صحنه ها را بر ما پیش میکنه. واقعا هر قدر آدمی غافل باشه بالکل بیدار میشه. مرگی طور چیزی است که هیچ کس این کار نمیتونه و همین حالت کلیگی ما با چشم سر دیدیم. بازم درس نمیگیریم. شما بگوی که انسان چقدر جرأت داره، چقدر دلاور است سری عذاب الله، که بازم الله اکبر، خوشا به حال او اولاد، خوشا به حال او پدر، خوشا به حال او مادر، خوشا به حال او دوست که هر لحظه تو را دکه میده که بخی نمازی تا بخون، بخی فکرت باشه اینا، برو در ترجمه قرآنت، برو بچم، برو فلان. ما امروز ایتو مردم ها را از پیشش نفرت داریم. پدر و مادر از اولادی که برش نصیحت میکنه که تلویزیون نبینیم نفرت داره، که هیچی رقم ملا در خانه ما پیدا شده، ما را در تلویزیون اخبار نمیمانه. این گپا را میگه، ولی روزش میرسه که کلی گپا اینمی قسم برات عیان میشه، نمایان میشه که پشت دور دادی، گپ قبول نکردی، آلی دیگه کی است قطت؟ اولا لک فاولا دیگه مانا خیلی لایق است، خیلی عذاب الله تبارک و تعالی خیلی سزاوار و لایق است، لک برای تو، فاولا بسیار لایق است، ثم اولا باز بری تو لایق است، لک فاولا باز بری تو لایق و سزاوار است. چرا؟ 4 مرحله از عمر تو تیر شد، تو هیچ آگاه نشودی. مختلف مراحل سر تو آمد، تو هیچ آگاه نشودی که من رفته نیستم. پدر وفات کرد، مادر وفات کرد، دوستت وفات کرد، کاکا وفات کرد، تو هیچ نفهمیدی
که من رفته نیستم کدام طرف میرم. اونجا باز در فکر انسان باز میاد که وای وای چقدر نصیحت های شیرین بود، چقدر دوستی دلسوز داشتم که مرا میگفت بریم در نماز، مرا میگفت بیا تلاوت قرآن بکنیم، مرا میگفت که بیا بریم در ترجمه قرآن. ایحسب الانسان، آیا گمان میکنه انسان، ایا ترک سودا که همینطور مهمل گذاشته شوه بی قید بی شرط در دنیا آمده بخور بنوش خواب بکو، هیچ مسئولیت نداشته باشی، هیچ مکلفیت نداشته باشی؟ بسیار جای تعجب است. اگر یک انسان یک کار انجام بده، یک چیز جور بکنه، مردم از پیشش سوال کنه کی را برای چی جور کردی و او مردکه بگه که نمیفهمم برای هیچ، از لیست انسان ها خارج میکنه یا نمیکنه؟ بالکل خارج میکنه که تو انسان نیستی. اما تو مجموعه انسان تو را میتونه الله مهمل پیدا کرده. ما گوی این دلیل است. اگر ما بخیزیم یک نفری ما بگویه که مردم اینمی انگشتی من است، در دستی چپم هم انگشتی خوردم، ای بی فایده است. مردم شاید یک تعدادی غافل و مردمای نااهل بگویه که خوب میگه، خو لیکن اکثریت مردم میگه که بسیار غلط و دروغ میگه. بیا که یک چیز ما قطعی 5 انگشت ما کم بگیرم و یک چیز قطعی 4 انگشت که چقدر زور است. با زور اینمی انگشته که خورد بری تو معلوم میشه. خو اگر یک نفری دومی بخیزه و بگویه که اردو ناخون بی فایده است، آلی از اول کده چی میگه؟ دیوانه تر میگه. اگر بخیزه دیگه سوم ناخونم قطعش بگویه که فایده نداره، او را چی میگه؟ از او کده دیوانه تر، از او دیگه کده. اگر یک آدم بخیزه که نه دست هیچ فایده نداره، چی میگه برش؟ 5 نمبر دیوانه. اگر یک آدم بگویه که نه کل انسان بی هدف است، کمونستا امیر رقم بودن. امیر رقم نظریه داشتن، نمیفهمیدن بیچارا که ما این وجود انسانی هیچ مکلفیت نداریم، هیچ مسئولیت نداریم، هیچ. چطور اون نفری که از یک دست از هدفش منکر میشه او را دیوانه میگی، و کسی که از مجموعه انسان منکر میشه او را دیوانه نمیگی؟ خود چقدر مردم در پشت این نظریه روان بودن؟ خب بله، گناه ازی در کی میگرده؟ در ملاها که کتاب الله در پیششان بود و یک روز مجموعه جوانا را نشاند که بیایی که قرآن چی میگه، که بفهمه مسئولیت خود آدم. الم یکن نطفه من منی یمنا، آیا نبودم انسان نطفه؟ چرا این کار میکنه که چی رقم ما پس زنده شویم؟ ما خاک شدیم، ذره ذره وجودی ما هر طرف پراگنده شده. الله میگه آیا نبود نطفه آب بیارزش من منی از منی یمنا که انداخته میشد، که انداخته میشد در رحم مادر. آلی امو نطفه هم مرکب از اجزای گوناگون بود. انرژی از کجا آمده بود؟ از کدام چیسته گیاه ها او انرژی و قوت پیدا کرده بود؟ و از کدام دانه ها انرژی را از زمین گرفته بود؟ چقدر اجزای عالم دو دخیل بود؟ از او را تو سی نمی کنی؟ ثم کان علقتا بعد ازو، گردید و علقه خونی بسته، فخلق بعد ازو الله پیدا کرد، یعنی شکل داد، فسوا اعضای متناسبه برش برابر کرد. کدام ذات بودمی؟ مراحل تا تو ببی، سابق مراحل تا یک دفعه نظر بکو. فجعل منه الزوجین، گردانید از امی انسان از زوجین دو جفت و جوره را، ذکرن نره والانثى مادره، یا فجعل منه گردانید از امی نطفه از زوجین جفت و جوره را که بعضی اولاد مذکر بعضش مؤنث میه. الیس ذالک، یا نیست می طور ذاتی که از این نطفه انسانی این طور برجسته را جور کده، انسانی که سری قابلیت خود فخر میکنه، انسانی که امروز کلی حاکمیت خود سری فضام ثابت میکنه، انسانی که میگه من مجموعه تمام اسرار مخلوقات هستم. امیره که الله جور کده. آیا نیست قادر علی ان یحیی الموتى، بالایی که زنده ها را مرده ها را زنده کنه؟ بلا و انا علی ذلك من الشاهدین. ما از جمله امو کسایی هستیم که شاهدی میدیم که بله الله زنده میکنه. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.